بسم الله الرحمن الرحیم. سلام مجدد. فصل اول یه مقدمه راجع به ربات‌ها، ساختار و دسته‌بندی کلی اونها بگیم. ربات چیه، اجزاش چیه و چه دسته‌بندی‌هایی میشه ربات‌های مختلف رو قرار داد و البته گفتم نگاه اجمالی خواهیم داشت بهشون. خب ربات یه سامانه‌ای مکانیکی یا الکترومکانیکی است که واسه انجام خودکار وظایف مشخص طراحی میشه و معمولاً 3 جزء ورودی، خروجی و یک واحد کنترل داره. البته نوع ربات هوشمند یا ربات غیر هوشمند هم هست. مثلا جک پارکینگ که در وا میکنه یه نوع رباته. ورودیش میشه اون ریموتی که شما دکمه‌شو میزنید، کنترلری که داره فرمان میده به عملکرد یا اکچویتورش یا موتورش و موتورش در وا میکنه. اما یه رباتی دارید که مثلا شما وقتی که وارد میشید شما رو میبینه و تشخیص چهره میده یا میفهمه یا تصمیم میگیره و این میشه یه ربات هوشمند. حالا این تعاریف متفاوتی ممکنه خود ربات‌های مختلف داشته باشن، اما چیزی که اینجا برام مهمه 3 تا جزء اصلی داره ربات که ورودی هاش مثل حسگرها یا سویچ یا همون دکمه‌ای که میزنی یا دستوری که بهش میدی، اینها میتونن ورودیش باشه. حالا ورودی ها رو ممکنه توسط حسگرها بگیره یا میگم اون دکمه‌ای فشار بدیم یا مثلا بهش فرمان بدیم که مثلا بره جلو یا از هر طریقی که حالا معمولا ورودی رو حسگرها که برای درک محیط رباتن و حسگرهای مختلفی که سر فصل خودش توضیح میدیم. و بعد اجزای خروجی میتونه یه موتور باشه به عنوان اکچویتور که عمل اکچویشن رو انجام بده و کارش اینه که اون حرکت یا اعمال نیرو یا اون حرکت فیزیکی ربات انجام بده و یه واحدی داره که تصمیم گیری و برنامه ریزی اونجا انجام میشه که حالا مثل یه برد الکترونیکی در نظر بگیرید که با یک سری الگوریتم ها کامل شده و واحد کنترلر رو برای ما ایجاد کرده.